شور و شوق این مردم رو ببینی؟ تو این بحران شدید انرژی دارن نور رو الکی هدر میدن. خب این چراغا برای جشن و شادیه. حالا واسه چیز دیگه ای می بود یه حرفی. لطفاً تو عروسی من همچین چیزایی نباشه. از همین الان میگم. نه بابا چرا نباشه؟ برای جشن عروسی تو و سمین همه کوچه رو چراغونی میکنه. منو ببخشید ماما. نه چرا ببخشم؟ من 1000 تا آرزو دارم. خب آرزوتون برسین تو عروسی سمین و رومی. برای من این کارا رو نکنی لطفاً. منظورت از عروسی سمین چیه؟ سمین که با تو همزمان عروسی میکنه. چرا عروسی میکنه؟ من از این عروسیای چند تایی خوشم نمیاد. توی این روز باید خودت تنها خاص باشی. حمزه منظورم از همزمان باهات یعنی عروسی تو و سمینه دیگه. کی همچین چیزی بهتون گفته؟ من این قرار از بچگیتون بوده که سمین عروس من بشه. چه قراری آخه؟ منظورم من از بچگی باهاش دوستم اما احساس خاصی نسبت بهش ندارم. خب پسر، مادر پسری حرف میزنین دیگه. چطوری قهرمان؟ خوبی؟ کاملا خوبم. شما استراحت کردین؟ خیلی ضعیف به نظر میرسین. لاغرم شدین. بابا اصلا با دیدن تو من خودمو 25 سال جوانتر حس میکنم. به هر حال تا که از منم بلندتر شدی ماشاءالله. برای منم چای بیار. من از بچگی باهاش دوستم اما احساس خاصی نسبت بهش ندارم. آبجی؟ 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 چی شده؟ کجا غرقی؟ همه چی خوبه؟ امروز صبحونه چی درست کنی؟ چایی حاضره؟ آره حاضر. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.